مدارک آوردی ها؟ ما این لوبیا کمه
بلو یا قرمز هم باشه قرمز شده میشه دیگه هم نمیشه مایه هم اینش درسته دلم حفیظانه زیافته باش همه خدا حافظ مدارک آوردم فقط مدارک پزشکی چون پرونده اصلی نیستم خیلی یکم سخت داینا و اینکه ما که وکالتنامه امضاشون این پرونده دادگاهتونم رفتم مطالعه کردم اصلا هیچ مدارکی که اینی که شما دادین دست وکیلتون این مدارکی الان هیچ کدوم سر پرونده نمید من اگه یادتون کنم همون رو بهتون کنم با این شرایطی که شما دوری میگین اگه این مدارک زیر رو سر پرونده قطعا ما رای به نفع شما صادر میشه. تو که معلومه حالا وکیلتون یا از او آقا پول گیرو از او خانم یا توانی که باشه یا قولی بشتا یا هر چیز دهی متاسفانه هیچ کدوم از مدارک شما نه سر پرونده هزانت بچه نزید و به همین خاطر رای تو صادر و حتی پرونده اصلی پزشکی من که خوش بیالا و زوی اینی که باید مجدد یه چیز رسولی بیاریم این نامه حتما که شما یه مشکلی نداریم من اعلام وکالت کنم مجدد رو پرونده تو بنام دنبالش برم کنم اعتراض کنم من بقول گفتم نرس کنم برگردم اما خب مدارک شما هیچ کدوم رو پرونده اصلا نمیره هیچ اصلا این مدارک شما این الان هیچ کدوم اون وکیلتون رو سر پرونده یعنی الان ما دو نفر اتهام شکایت کنیم که وکیل یکی همین کار بله به ما هر دو تا چیزتون شکایتی کنیم حالا این موضوع دو تا پرونده شماست یکی پرونده هزانت بچه‌تونه که یه خیلی واجب‌تره باشه مدارکی که روی مواصل‌تره اقدام کنیم چون اگه وقتش بگذرید یا قابل اعتراض نیست اگه اعتراض هم به وقت قابل اعتراض نبود یا قانونا زمانی که من به اعتراض کنم تمام بوده اما پرونده دومتون که پرونده ساختمونتونه که به نظر من با فریب بودتون زیده شما یه وکالت دارید او خواهر شوهرتون درسته خواهر شوهرتون میگه است این بنده خدا امیدوارم که با اون وکالت سند به نام خوشون زیده ما سند به نام خوش زیاد وکالت شما وکالت بشید سند انتقال ندید وکالت بشید خانم با اون وکالت به نام خوش نام وکیل تو همون این سندی که رای میدهش با 5-6 روز طولی کشته بخوام سند بزنم آره شما وکالت بشید چون سر پرونده ما عکس یه وکالت کپی وکالت اینجا سر پرونده وکالتی که شما هم بیشتین وکالت تام یعنی ایشون یه طرح هم به نام خودشون بزنید هم به نام هر شخصی که اراده کنه و ما امیدواریم الان ما وکالت بگیریم بریم استعلام بگیریم امیدوارم که انتقالش بالا نداره به نام کسی ما یه اشتباهی دارم که دوش هم موشون و دشگویم که خواهش کرده چون کاری شما سر بکنید تا ما اعلام شکایت بکنیم کشون به قول گفتنی ابلاغیه رسیشون خواستم برم یعنی طوری صحبت کنم من به ترسونشون با این وکیلی که حرفه‌ای که داشتیم با این کاری که کردن با این کلاهبرداری کردن شما خواستید با حرف بترسونیشون یعنی اینقدر زرنگه که اومد ساختمون شما رو از توصیه دادن هیچ کدوم از مدارک شما رو سر پرونده‌تون نزدن خب با تبانی که رأی علیه شما صادر بود بعد الان شما رفتی با حرف بترسونیشون اشتباه من فهمیدم که من رو کاش که میبرم شما حتی قبلش بیومین با ما تماس گرم با متاسفانه البته من چند روزی چند تا پرونده مهم داشتم پرونده مدیکی دادگاه اصفهان چند روز رو درگیر چند تا پرونده بود تماس گرم باتون بعد ولی نه کار خواستم بکنم اصلا بدون مشورت کار سرخودی انجام ندید چون شما نونین
ببین که برگه امضای زنیم، اون برگه بار حقوقی داره که شما نمیتونه ببین امضای زنیم به قول گفتنی بعد مشکل پیش بیاد. شما یه برگهش نمیتونه امضای زنیم، ما سی باطل کردن اون امضا باید 1 سال بریم دادگاه بگیریم. یعنی هر چیزی امضا نزنیم، بعدش هماهنگ کنیم. من یه وکالتنامه نویسم، اول وکالت مثل تو تعیین کنم و که بریم به قول گفتنی امضا بزنیم ببینم کارتون انجام. فقط حق بتالی کوچولو من فرصت می‌کنم ماشین بفروشم. دیگه باید سعی کنیم که سریعتر گفتنی کارتون رو انجام بدیم. ما دیگه به خاطر که واقعا پرونده‌تون رو خوندیم ناراحت رو بیمسیتون هم وکیلتون خیلی هزینه گفتن سیبی مثلا باورم نمیاد که مثلا بخواست رو بزنیم. متاسفانه الان هیچ چیز از هیچ کس بعید نیست. وقتی پای پول وسط بود، پول زیاد آدم وسوسه بود که به قول گفتنی هر کاری کنه. و یه چیزی ما دارم وسیله بونم کاری کنم، من نباید کاری کنم. شما در طرف فعلا که باید خالی کنید، چون ما اگر قرارم به حکم رسونیم یه ذره طول کشید، روال دادگاه پرونده طول کشید. اینجوری نیست شما به این سرعت بترین به قول گفتنی کارشون یعنی تا قبل از اینکه خوشون بیان سراغ ما خالی کنم درسته؟ بله. فرق نداره. شما خالی هم که نکنید اینو با حکم هم چون شما بهشون وکالتی. وقتی که شما وکالتی دی اون وکالت بار حقوقی داری. طرفی داره شما هم که نوعی داره بیا یه شکایت کنه با حکم به قول گفتنی از چه بیرون. فقط توی برگه حتما سیم از نظام روانپرستاری چیزی که مال بیمارستان نه حتما سیم بیاد و یه قراردادی نیوسان قرارداد سیم امضا بزنیم. اسفامیتون رو بگیم رو بنیسون فاطمه بامدادی فرزنده یا کدی ملی بله متولد 1376 حالا بوده اصلا سراغ سرگل نرم؟ اصلا فعلا هیچ کاری نکنیم تا ما سریعتر یه اعلام شکایت اعلاشو کنیم. اگه فوقو ما سریعتر برن یه حکم توقیف سر سند بسونم که نرن انتقالش ندن به نام کسی یا نفروشنش بلن به قول گفتنی تا بینیم خدا کنه که به قول گفتنی کار خاصی انجام ندن. این بی زحمت امضا بزنیم اسمتون رو بنویسیم. سریعتر پرونده‌تون فردا اول وقت شکایتی کنم. یه فیلم هم مثل شدوشیم درسته؟ فیلم هم سیم فرستین؟ فیلم ندارم چون یاد محمود در مورد فیلمی صحبتی کردیم. حالا اگه خواستیم خوشه یارم خب پس شما مشخصات او بنده خدا رو هم بگید که ما به عنوان شاهد بتونیم بیاریمش به پرونده یه تماس بگیریم مشخصاتشون رو بسونیم و با عنوان شاهد بیاریمش داخل پرونده. اولوی قاضی مجبور کنه که فیلم بیاره، ما فیلم ببینیم، ایشون قاضی بگیم، قاضی رو متقاعد کنیم که به قول گفتنی کلا دانسته شما مثلا کلاهبرداری انجام رو بده به این صورت و این نامه هم حتما شما باید فقط یک کار کنید شاهدتون نه تری بیارین
شاهد من اولش خب نمیام خب بعد ظاهرا همین وکیله سری هم کدن و البته کدک نه حقوق 4-5 ماه نداره. خب ایران نداره شما تو باید صحبت کنید بیارینش بیرون اظهاراتش بشنفم بیرون اصلا یه چه دیده تشنفته چقدر بدلو بیه و فیلم هم سه گوشیش بینیم به کارمون بیا یا نه و انشاءالله سریعتر پروردن بیبیرون که بقول بازه ما رحمت رسید خدا نگه سلامت خیلی آشپای بیا تا پیازه بدونم تا پیازه کنه این تو ما اول با موام برشیش بله حالا دمون نمیاد نخواهی من نخواهی حتما باشو مقابل مارکر بزرگه بیاد ایران میکنه بیا ماما یه ورد بسن سلام یه کم بیشتر راست یکی پاشا شد کم بیشتر بیارم کم دارم کم بیشتر چون که گو رنجش خواست بیشتر بدش میاد سلام سلام کلی سلامتی باش این بویده جون خودتون نه اینه پدر سوخان مهم مسوف نه یاد میبود هیچی چه داری؟ سبزی ها راشتی نون ها یه رو بشکن نه اینو دستمال چه بود؟ دستمالی؟ دستمال نمیبود؟ هم بگیدن بلش کن میخوام خیلی پیازه تو پوشت بنا در دادم بیام تو فرسان همه این بود با من هدیه من هیچ خیلی ندید چرا دادیم نمیشه میریم تنین رسانسی خالص کنه
ماما خبری تا سوال بکن یعنی بیرون خلیل که نه بکن تا خوش میزد نه بگم کمسون تا خوش میزد ماما ایگام همو اینه نوری ماما همو اینه نوری تایی نوری آشبال نوری ماما آشبال نه سرش کوش یه دقیقه اجازه بیرون بیام کارت رو باید تنگیدن حالا این مبارد بسیار اونو بودن شروع اینو به تموم که روغن ماه مامانی آره خمیر رو کنم مامان کم به ها کم بارنده کم نه ها کله بیا تا چگونه بود ماما درد مامانی اینه نه یعنی سینه مثلا
همه خب هول رو سر که کاره داره علی پوره نه ماما بیا نه هر چقدر بسته برید ماما تو نبرید بیم برید بیم باشه درست باشه من برنج کنمش ها برنج کنمش بله ها الان خواهی دیگه ها توه آجی تامینه که تا صبح سینم خوریم خورمش؟ تو چطور کنی؟ یا مگه نه؟ نسوزی آزد دیگه اگر پیش سورش کنی تا همه چند دو یک بعد باش منو بری یکم او بزن به شما لیو خب او قشنگ میشه تا یه خود بکنه یمش بالا نه شروع کنیم نه چند تا ملاقه میگه او
سوخته میزنه به این دردم میگیره. نه شکلات مکان بیام خب یواش اینا رو بشورم آب بذارم ببینم دیگه کارتون نداری؟ نیافته ببینم بیا ببینم آره مال توی دخترم بیا ببین چی پیدا کردم بیا همش برای همش برای خودمون
ماما چسب خراب شد. ما بگو اما اپراتور بگی بودن ها؟ اینجوری کن بودن ما نباید با ده اینجوریش کنیم نه مامانی چون اینا مال منه باشه یه دقیقه برو من قربون چشات بدم نیافتی تمام شد بتا اونا رو هم چسب بزنم ما بیا بقرم داری آب پاشی میکنی ماما؟ داری چکار میکنی؟ نیایی سمت اینا بریزشون یه وقت ماما لینا جانم دختر گلم بیا ببینم گفت بده من میبینم چیه؟ مادونه آره مادون سلام خوب مادون دلت برای مامان تنگ شده؟ آره لینا؟ چی؟ ماما آسرش کن آب سرش کنم؟ صرف کنه چسب بزنم چشم بیا مامانی جیگر بیده مامان مینا رو بذاریم بابا امو اپراتور بیا بله بله آسرش کن آب ریزم برات بیار ماما لینا
وسیله هایی رو کجا گذاشتی؟